هربرت موریسون آنها را دید که قیافه‌هایشان را زنانه کرده بودند و باربو مسلسلی در چین‌های دامنش پنهان داشت. این آغاز اسطوره دووالیه بود. جنگجویی خستگی ناپذیر که از مخفیگاهی به مخفیگاه دیگر می‌گریخت تا مبادا دستگیر شود. بوم، مرجع کتاب‌های صوتی فارسی در باب خرد و حکمت زندگی با افتخار تقدیم می‌کند. کتاب صوتی آداب دیکتاتوری، کیش شخصیت در قرن 20 نوشته فرانک دیکوتر. فصل 6 قسمت اول، دووالیه. دژ هنری کریستوف، بزرگترین دژ قاره آمریکا که 5000 نفر را در خود جای می‌دهد، همچون عرشه کشتی سنگی بزرگی از جنگلی در قله کوه بیرون زده است. این دژ را بین سالهای 1806 تا 1820 برده سابق و رهبر شورش هایتی ساخت. هنری کریستوف سالها تحت امر توسان لوورتیر بود، شخصیت سیاه‌پوست اسطوره‌ای که جنبش برده‌ها در مستعمره فرانسه را بدل به جنبش استقلال مردمی کرد. توسان لوورتیور در سال 1802 مرد، اما 2 سال بعد ارتش بزرگ و منسجم او موفق به شکست استعمارگران و تأسیس نخستین جمهوری سیاه‌پوست تاریخ شد. اندکی بعد قائم مقام او، ژان ژاک دوسالین، امپراتور شد. حکومت او دوامی نیاورد و در سال 1806 ترور شد. جنگ قدرت در گرفت و در نتیجه آن کشور 2 پاره شد. جنوب تحت سلطه ژان دو کولور لیبر، یعنی مردم رنگین پوست آزاد قرار گرفت، افرادی از نژادهای مختلط که پیش از لغو بردهداری آزاد شده بودند. برده‌های سابق هم به شمال رفتند، جایی که هنری کریستوف در سال 1811 نظام پادشاهی را تأسیس کرد. در سالهای بعد خودش را هنری اول، پادشاه هایتی اعلام کرد و با بهره کشی از کار اجباری بناها و دژهای خارق‌العاده‌ای ساخت. کریستوف طبقه اعیان خودش و نشان خانوادگی دوک‌ها، کنت‌ها و بارون‌هایش را به وجود آورد. آنان هم در عوض از سر وظیفه شناسی پسر او ژان ویکتور هنری را شاهزاده و وارث اعلام کردند. اما هنری اول کم کم دچار پارانویا شد و در همه جا نشانی از نقشه و توطئه می‌دید. او که نمی‌خواست با خطر کودتا مواجه شود، در 53 سالگی با گلوله نقره‌ای خودکشی کرد و 10 روز بعد هم پسرش به قتل رسید. شمال و جنوب دوباره متحد شدند، اما تقسیمات اجتماعی به قوت خود باقی ماند. نخبگان به ارتباطشان با فرانسویان می‌نازیدند و اکثر جمعیت، یعنی روستاییانی فقیر از نسل بردگان آفریقایی را به دیده تحقیر می‌نگریستند. بیش از 1 قرن حاکمان و امپراتوران خودخوانده از هر دو گروه جایگزین یکدیگر می‌شدند و بیشترشان با خشونت سیاسی حکمرانی می‌کردند. اقتصاد پیشرفت ناچیزی داشت و علت اصلی آن پرداخت غرامت فلج کننده‌ای بود که فرانسه در ازای به رسمیت شناختن استقلال آنها در سال 1825 مطالبه کرده بود. این بدهی تا سال 1947 صاف نشد. ایالات متحده این جزیره را در سال 1915 اشغال کرد و در 2 دهه تمام آنجا ماند و شکاف نژادی را عمیق‌تر کرد. یکی از کسانی که به اشغال آمریکا واکنش نشان داد، ژان پرایس مارس بود. معلم، دیپلمات و جمعیت شناس محترمی که مدافع آفریقایی تبارهای جزیره بود. از نظر او وودو دینی بومی و همتراز با مسیحیت بود. وودو ترکیبی بود از آیین‌های کاتولیک رومی و باورهای رایج آفریقایی که در محدوده مزارعی که برده‌ها در آن کار می‌کردند رایج شده بود. پس از رفتن آمریکایی‌ها، بعضی از پیروان پرایس مارس پا را از این فراتر گذاشتند و ایدئولوژی ملی گرایانه‌ای را به وجود آوردند که مدافع سرنگونی نخبه‌ها و سپردن امور به نمایندگان اکثریت مردم بود. این ایدئولوژی را نواریسم نامیدند که برگرفته از واژه فرانسوی نواغ به معنی سیاه بود و ادعا می‌کردند که تفاوت‌های اجتماعی که مدت هاست هایتی را چند پاره کرده
برآمده از قوانین پیچیده تکاملی است. یکی از این پیروان فرانسوا دووالیه بود. در مقاله‌ای که در سال 1939 با عنوان پرسشی از انسان، جامعه شناسی، جبرگرایی نژادی منتشر کرد، نویسنده جوان تأکید کرده بود که این زیست شناسی است که روح و روان را شکل می‌دهد و هر گروه نژادی هویت جمعی خودش را دارد. روح حقیقی هاییتی سیاه است و دینش وودو. نواریست‌ها از ایده حکومت اقتدارگرا و انحصاری دفاع می‌کردند، حکومتی که قدرت را در دست یک رهبر سیاه پوست واقعی قرار دهد. فرانسوا دووالیه در کودکی خجالتی و کتابخوان بود. در دبیرستان 2 معلم تأثیرگذار داشت. یکی ژان پرایس مارس، قوم‌نگار برجسته و دیگری دومارسا استیمه، مخالف صریح اللهجه ایالات متحده. هر دو نفرشان به او یاد دادند که به میراث آفریقایی کشورش افتخار کند. او وارد حرفه خبرنگاری شد و به نخبگان تاخت و از آرمان روستاییان فقیر دفاع کرد. او در همان زمان هم سیاهی را با سرکوب برابر می‌دانست. در سال 1934 دووالیه 27 ساله مدرک پزشکیش را از دانشگاه هاییتی گرفت و در چند دانشگاه محلی شروع به فعالیت کرد. در اوقات فراغتش درباره وودو تحقیق می‌کرد و به یاد پرایس مارس از نواریسم می‌نوشت. او با لوریم دنیس دوست شد، مرد 24 ساله متعصبی که کلاهی به سر می‌گذاشت و با چوب دستی راه می‌رفت تا حال و هوای یک کاهن وودو را تداعی کند. دووالیه از سبک و سیاق او کپی برداری کرد و یک شبکه ارتباطی با کاهنان مرد، هونگان‌ها و کاهنان زن مامبوها به وجود آورد. چرا که به زعم او دین همان قلب و روح حقیقی دهقانان هاییتی بود. او و دنیس برای دفتر قوم شناسی کار می‌کردند. پرایس مارس در سال 1941 آنجا را بنیان گذاشته بود تا با کارزار ضد وودوی دولت مقابله کند که طی آن اشیای مذهبی را نابود و کاهنان را مجبور می‌کردند که عقایدشان را انکار کنند. تا پایان جنگ جهانی دوم دووالیه 2.5 سال تحصیلی در ایالات متحده بهداشت عمومی خواند. در سال 1945 برای کمک به مبارزه با بیماری‌های گرمسیری به مناطق روستایی برگشت. آنجا خودش را مردی از خودگذشته نشان داد که زندگیش را وقف دهقانان کرده است. بر شانه‌اش جعبه لوازم پزشکی و در دست دیگرش سرنگ. بعدتر درباره خودش با ضمیر سوم شخص نوشت: او با درد آنان زجر می‌کشد و برای مصیبت‌هایشان می‌گرید. در سال 1946 آموزگار سابقش دومارسا استیمه، کارمندی کاربلد که از سطوح پایین جامعه تا وزارت آموزش بالا آمده بود، به ریاست جمهوری انتخاب و راهی کاخ ملی شد. ساختمان بزرگ و جذابی که گنبدش یادآور کاخ سفیدی بود که آمریکایی‌ها در سال 1920 ساختند. دووالیه به دبیر کلی خدمات بهداشت عمومی ملی منصوب شد و 3 سال بعد وزیر بهداشت شد. اما خیلی زود روشن شد که استیمه از نظر نخبگان زیادی افراطی بود. او حضور سیاهان را در ادارات دولتی گسترش داد و قوانین مالیات بر درآمد را وضع کرد و در ترویج وودو به عنوان دین بومی اکثریت جامعه کوشید. در ماه می 1950 شورای نظامی به فرماندهی پل ماگلوار، افسر نظامی تنومند و مسئول پلیس پورتوپرنس، او را از قدرت کنار گذاشت. دووالیه شغلش را از دست داد و از سلطه نخبگان حسابی عصبانی شد. او از این ماجرا درس تلخی گرفت و آن اینکه هرگز به ارتش اعتماد نکند. او به قصد طبابت به مناطق روستایی بازگشت، اما ظرف مدت کوتاهی به مخالفان پیوست. پس از اینکه دولت در سال 1954 برای سرش جایزه تعیین کرد، مجبور شد با یکی از معتمدترین دوستانش کلمنت باربو به تپه‌ها بگریزد. یک روزنامه‌نگار آمریکایی را که به دنبال آنها می‌گشت، با چشم‌بندی بر چشم به مخفیگاهشان بردند. هربرت موریسون آنها را دید که قیافه‌هایشان را زنانه کرده بودند و باربو مسلسلی در چین‌های دامنش پنهان داشت. این آغاز اسطوره دووالیه بود، جنگجویی خستگی ناپذیر که از مخفیگاهی به مخفیگاه دیگر می‌گریخت تا مبادا دستگیر شود.
در سپتامبر 1956 پس از اینکه پل ماگلوار برای همه مخالفان سیاسیش عفو عمومی اعلام کرد، دوالیه از مخفیگاه بیرون آمد. چند ماه بعد ماگلوار حمایت ارتش را از دست داد و همراه خانواده‌اش از کشور گریخت و پشت سرش خزانه‌ای خالی باقی گذاشت. تا آن موقع میل سیاسی فزاینده‌ای برای رهایی از گذشته پدید آمده بود و این میل چنان گسترده شده بود که بر شورای نظامی فشار بیاورد تا انتخاباتی نمایشی ترتیب دهند. آنتونیو کبورو رئیس شورای نظامی از نامزدها خواست پا پیش بگذارند. دوالیه و بسیاری از نامزدهای دیگر اعلام کاندیداتوری کردند. به دنبال این ماجرا کشور تا 10 ماه گرفتار آشوب‌های سیاسی، اعتصاب‌های فلج کننده و خشونت گسترده بود و 5 دولت موقت روی کار آمد و سقوط کرد. تا اوت 1957 2 کاندیدای اصلی باقی ماندند: فرانسوا دوالیه و لویی دوژوا که کشاورز و مالک ثروتمند کارخانه شکر بود. دوالیه در طول کارزارش با یاد کردن از 2 مارس استیمه که به شدت مورد احترام بود، وعده تثبیت و گسترش انقلابی را میداد که آموزگارش در سال 1946 آغاز کرده بود. او به کارگران و دهقانان قولهایی داد. خواهان اتحاد ملی و بازسازی اقتصادی شد، اما دوالیه بیش از هر چیز رفتاری ملایم داشت. شخصیتی بی تکلف که مانند یک پزشک نگران دیگران بود. او و خانواده‌اش فقیرتر از آن بودند که خانه‌ای داشته باشند، چرا که این مرد مهربان خودش را وقف بیمارانش کرده بود. هر روز از صبح تا شب و بدون خستگی کار می‌کرد. مردمش او را می‌ستودند و با مهربانی می‌گفت دهقانان پزشکشان را دوست دارند و من پاپادوکی آنها هستم. خودش را مردی بی‌آزار نشان می‌داد. کنترل دکتر آرام به نظر ساده بود. پس از اینکه با انتصاب کبورو به ریاست ستاد ارتش موافقت کرد، شورای نظامی برای تضعیف رقیب اصلی او دست به کار شد. افسران ارتش حامی دوژوا برکنار شدند. به حامیانش حمله بردند و سرانجام تبلیغ برای او کلاً ممنوع شد. در 22 سپتامبر 1957 دوالیه به ریاست جمهوری انتخاب شد. 22 عدد شانس او بود. 1 ماه بعد در مراسم تحلیفش با جدیت اعلام کرد دولت من با وسواس تمام از کرامت و حقوق مدنی که مایه شادی مردم آزاد است پاسداری خواهد کرد. دولتم آزادی مردم هایتی را تضمین خواهد کرد. نخستین کار دوالیه حذف رقیبان سیاسی بود که نتیجه انتخابات را زیر سوال بردند. طی چند هفته افراد سطوح پایین ادارات دولتی تصفیه شدند. دوالیه پیروان خودش را بدون در نظر گرفتن تخصص یا تجربه بر سر کار آورد. 2 ماه بعد متحدان او بر قوای اجرایی و قضایی مسلط بودند و قوه مقننه هم مثل موم در دستش بود. دوالیه هربرت موریسون را به عنوان مدیر روابط عمومی استخدام کرد. در طول کارزار ریاست جمهوری، موریسون دوربین دست دومی خرید و صدها عکس گرفته بود تا بیرون از هایتی برای دوالیه تبلیغ کند. تصاویری با توضیح قهرمان فقرا منتشر شد که رئیس جمهور منتخب را کنار دهقانان فقیر نشان میداد. حالا موریسون با دوربینش به جزیره سفر کرده بود و عکس می‌گرفت تا هایتی را به عنوان فانوس دریایی دموکراسی به تصویر بکشد. 1 سال بعد در نیویورک و در رادیو دوالیه را چنین توصیف کرد: یک پزشک روستایی فروتن، فردی صادق و از خود گذشته که می‌کوشد به مردمش کمک کند. او برای مخاطبین آمریکایی‌اش چنین شرح داد: این نخستین بار در تاریخ هایتی است که طبقه متوسط و توده‌های روستایی و حومه شهرها در انتخاباتی آزاد فرد مورد نظرشان را انتخاب کردند. کلمنت باربو مأموریت یافت پلیس مخفی را سازماندهی کند. مأمورانش که دستور داشتند به مخالفان رژیم حمله کنند، چنان خشونتی از خود نشان دادند که باعث خشم عمومی شد. فقط چند هفته پس از انتخابات، پسرهایی را که فقط 11 سال سن داشتند به بیشه‌زارها بردند و با چوب درخت گردو کتک زدند. خانواده‌ها جمیعاً سر از زندان در می آوردند. آنتونیو کبورو رئیس ستاد ارتش مخالفان رژیم را ترساند، زندانیشان کرد و از کشور اخراجشان کرد.
اتحادیه‌های کارگری را نابود و روزنامه‌ها را ساکت کردند. گاهی ساختمان‌هایشان را هم به آتش می‌کشیدند. یک ایستگاه رادیویی را تخریب کردند. مظنونین را به کمونیست بودن متهم و افراد بسیاری را بازداشت کردند. ساعت منع رفت آمدی که شورای نظامی قبل از انتخابات وضع کرده بود، به مدت نامحدود باقی ماند. با این همه همچنان ارتش در مرکز قدرت بود. اتحاد میان دوالیه و کبرو مسئله ساده‌ای نبود و برآمده از نیاز متقابل بود. اما شورای نظامی هنگام کمک به او برای له کردن مخالفانش زیاده روی کرد و شهروندی آمریکایی را که صرفاً در صحبت‌هایش از لویی دوژوا حمایت کرده بود، آنقدر کتک زدند که مرد. در دسامبر سفیر هایتی در آمریکا را برای اعتراض احضار کردند. دوالیه با بهره برداری از این موضوع نیروهای نظامی را بابت خشونت سرزنش کرد و 2 ماه بعد کبرو برکنار شد. در ماه‌های بعد ارتش کوچکتر شد و بسیاری از افسران به ویژه در رده‌های بالایی برکنار شدند یا اینکه منتقل یا پیش از موعد بازنشسته شدند. در تابستان پس از اینکه 5 سرباز مزدور آمریکایی همراه با 2 افسر نظامی هایتی نزدیک پایتخت فرود آمدند و امیدوار بودند مردم به آنان بپیوندند تا کاخ ریاست جمهوری را در 28 ژوئیه 1958 محاصره کنند، فرصت دیگری برای تصفیه افراد رده پایین به وجود آمد. نیروهای نظامی وفادار به رئیس جمهور همه شورشیان را کشتند. تلاش برای کودتا نعمتی در لباس مبدل بود. 1 هفته بعد دوالیه از طریق رادیو با مردم صحبت کرد. من کشور را فتح کردم. من قدرت را برده‌ام. من هایتی جدیدم. کسانی که به دنبال نابودی من هستند، به دنبال نابودی هایتی اند. هایتی به واسطه من نفس می کشد. از قبل هایتی است که من وجود دارم. خدا و سرنوشت مرا برگزیدند. تمام تضمین‌های قانونی معلق شد و اختیارات کامل تمام کارهای لازم برای حفظ امنیت ملی به رئیس جمهوری تعلق گرفت. دوالیه پیش از نخستین سالگرد به قدرت رسیدنش مانند یک حاکم مطلق فرمانروایی می‌کرد و فقط محدودیت‌های اندکی برای قدرتش وجود داشت.